در ایام فتنه و در آخر الزمان نیاز به بازگشت دست جمعی هست و همه مسائلمون را از کانال دین بطلبیم و از خداوند بخواهیم که خداوند دوباره فرصت ها رو در اختیار ما بگذارد، یک توبه نصوح جانانه و تصمیم بگیریم که انشاءالله. حالا شما متوجه شدی که عروسی اسلامی هم استقبال می شود. من قبلا اینجا پیشنهاد دادم که یک سالن بزرگ برای مراسم های ملی و مذهبی، عروسی ها. حدودا تقریبا 2 ماه پیش ما در بندر خمیر دعوت شدیم در یک عروسی در سالن کانون پرورش فکری کودکان بود، فکر می کنم ظرفیت 600 نفر داشت. یک خیر بلند شده بود اونجا، 15 تا دامادو که ضعیف بودن یک جا دامادشون کرده بود با پولی که خداوند و مالی که خداوند در اختیارش داده بود. 15 دست کت شلوار یک رنگ، 15 تا بچه ضعیف و یتیم از خمیر و روستاهای اطراف خمیر در یک همایش در یک شب، 15 تا عروسشان تو سالن قسمت خواهرها یا تو خانه هاشون. این 15 تا دامادا به ردیف تو سالن نشسته بودن، خیرین، مسئولین، علما، شخصیت ها، خواهرها، برادرها همه نشسته بودن و حتی اون خیر گفته بود که اسم منم چه معرفی نکنید و نخونید و واقعا یک همایش جانانی بود و این خیر خرج کل ازدواجشون با هزینه هایی برای تجهیز خانهشون از کولر و یخچال و فرش و یک جلد کلام الله مجید، یک تئاتر، آخرم به همه شام دادن. شام چی بود؟ یه ساندویچ سرد با یک نوشابه. در آخر جلسه به همه یک نواخت، ظرف نیم ساعت هم چه شام صرف شد تو همون جلسه. کسی هم نگفت که چرا به ما ساندویچ سرد پذیرایی کردید. ولی واقعا یک مراسم بود. من تبریک میگم به اون خیری که خدا میشناسدش اما مردم اونو نمیشناسن. ما نشناختیمش ولی نزد خدا نامش محفوظ است. دنبال تابلو نبود، دنبال اسم رسم نبود، گرچه تابلو هم لازمه بعضی موقع برای تشویق. اگر خیرین واقعا در توانشونه هر چند ماه 20 تا داب جوان یتیم فقیر ضعیفی که 5-6 ساله همجور میخواد وسایل اولیه ازدواجشو فراهم بکنه نمیتونه، هزینه‌اش پرداخت بکنه، همش 10 میلیون نمیشه، همش 15 میلیون نمیشه. 15 میلیون برای 15 برای 30 نفر خودش و همسرش و بعد لذت ببر. آتش جهنمشو خاموش کردی. خدا هم نظر لطفی به شما خواهد کرد و برکت در مالت قرار خواهد داد. اگه راست میگی بیا دانشجو زیر پوشش قرار بده.